و تمامی درسام کلا نابود. It was terrible. It was awful. گفتم بیا پدر پیش دانشگاه این دبیرستان پیش دانشگاه اصلا کلا افتضاح. It was terrible. گفت باشه پسرم پیش دانشگاهی دم تموم کن. Finish your pre-university. Finish your pre-university. اما دیگه اگه نرفتی دانشگاه no problem. You don't need to go to university. من پیش دانشگاهی نمراتم افتضاح. It was terrible. عزیزانی که تو دانشگاهی هستن در واقع میدونن دیفرانسیل شاید خود میستر روغنی شاهده که چقدر نمراتم پایین بود. It was terrible. هم کلاس بودیم بچه ها. We were as a classmate که ایشون دانشگاه تهران قبول شدن برای فرانسه، من دانشگاه تبریز برای زبان قبول شدم. حالا کاری نداره. We just studied together. با هم درس we were studying. We were studying together. We were studying together. We were studying together. And I was my marks نمراتم my marks were awful. افتضاح بودن. My marks were awful. باید صادق بودی. I gotta be honest with you. My marks were awful. بعد من رفتم بزرگسالان، یعنی شبانه درس خوندم. پیش دانشگاه بالاخره با رابطه بازی و favoritism یعنی پارتی بازی. Favoritism or nepotism. I tried to pass. یعنی قبول بشم. Tried to pass the pre-university and thanks Azade. And I tried to pass the pre-university and I went to the university. بالاخره من پیش دانشگاهی رو با هزار تا بدبختی و سختی و رابطه بازی و نمیدونم اینا، بالاخره من چون واقعا نمیتونستم بخونم، اهل درس نبودم اصلا، من اصلا شاگرد موفقی نبودم تو دانشگاه، حتی تو کارشناسی ارشد. I wasn't a successful student at all. ولی رفیق خوبی بودم برای بچه‌ها، مثلا همکلاسی اینا، با هم خوش می‌گذروندیم بلا. We had really fun and I remember all my old friends, old classmates in تبریز یونیورسیتی. و تبریز هم که رفتم 55 تا همکلاسی دختر داشتیم، همه فول زبان، و 5 تا پسر لوژنشین بودیم، تا ردیف آخر میشستیم، زبان هامون همه داغون. All of us were terrible. به خصوص یک کاوه بود از ارومیه، اون زبانش خوب بود، ولی بقیه کلا با شهاب و اینا دوست بودیم. بچه شرره‌ای بود و خیلی خیلی عالی بود. It was really great. آقا استاده، من دانشگاه بودم ترم اول، استاد منو گفت میستر شاهی بیا come to the stage، بیا روی اون استیج صحبت کن دیگه. talk about your، یادمه گفت در مورد مثلا daily routine، روزهای من اصلا ببینید یعنی بچه ها سرخ شدم، قشنگ قرمز. I went red. I got blushed. چی بگم مثلا؟ این میگفت مثلا میپرسید how are you doing؟ what's up؟ همین مثلا اوضاع چطوره؟ how are you؟ what's up؟ اوضاع چطوره؟ how are you doing؟ من اینجوری موندم. 55 تا دختر جلوی 55 تا دختری که همه زبانشون فول. all of them were perfect in English but me awful، افتضاح. and no choice، گزینه نداشتم. no choice. بعد همینجوری نگاه کردم به چشم and I was looking at the eyes and he said Mr. شاهی، اونم خیلی مثلا انقدر استرس یعنی خیس عرق بودم، انقدر استرس و مثلا کلمه بلد بودم، میدونستم مثلا work یعنی کار کردن، travel سفر کردن، ولی عمرم بتونم یه جمله درست کنم. خدا شاهده. I swear. SWEAR. I swear. حالا اونایی که همکلاسی من بودن شاید یادشونه. They are eyewitness. شاهد عینی بودن. eyewitness. و یه استادی داشتیم دکتر ملکی، خیلی سخت بود، آدم بسیار سخت و سختگیری بود. ولی خیلی باسواد. He was really intelligent. از اون که عینکای هری پاتر هم میزد و بسیار پسر مرد دوست داشتنی، و اما اصلا خیلی مغرور و نمیذاش اصلا حرف بزنی، یعنی صحبت کنی. کاری ندارم، ولی اینو میخوام بگم. I'm trying to say I was awful.
بعد نشستم تو خونه 5 ساعت 6 ساعت 5 hours 6 hours I was speaking English to myself. و کسی نداشتم باش انگلیسی صحبت کنم. مثلا به دختری میگفتم بیا با هم، مثلا نمیشد. بعد تو خونه I was speaking English to myself at home and I went to the university. میرفتم دانشگاه. I went to the university. 10 ساعت با خودم صحبت میکردم تا بتونم 2 جمله جلوی استاد صحبت کنم. I was speaking to myself for 8 hours 10 hours to speak. بعد اون 2 جمله هم کامل غلط، گرامر غلط، تلفظ غلط، لهجه افتضاح، داغون، همه چی افتضاح. It was terrible. نگم برات. It was terrible. یعنی واژه terrible سزاوار لول زبانی من بود در سن 19-20 سالگی. بعد من رفتم جذب مدرس. پررو بودم. 21-22 سالگی، یعنی ترم 4 بودم. ترم 4 بودم. یعنی سال دوم بودم. I was sophomore. First year سال اول میشه freshman. سال دوم sophomore. بعد سال دوم بود من رفتم امتحان جذب مدرس، یعنی امتحانی که دعوت میکنن شما تدریس بکنید. آقا ما رفتیم مثلا امتحان بدیم. یه آموزشگاهی بود به اسم خانه زبان. آقای خلیلوند بود اسمش، خدا حفظش کنه، آدم خوبی بود. He was a good man and he said آقای شاهی با لهجه شیرین تبریزی ما رفتیم we just went to and take part شرکت کنیم take part and participate at the teaching exam. اونجا هم فیل شدم. I got fail. بعد من برگشتم خونه هی منتظر که این آقای خلیلوند زنگ میزنه که آقا قبول شدی پس. میدونستم خراب کردم، حالا گفتم شانسی مثلا تست رو درست and I failed and زنگ زدم گفتم میسر خلیلوند چه خبر؟ نه خبر مثلا قبول oldum مثلا نزور کلا ترکی دانشگاه دکتر بودم. And I was speaking Turkish and I said what happened? I passed or failed the exam or not? Ayşe متاسفانه رد oldunuz. You failed the exam. You failed. And I failed. و بعد چقدر من پررو بودم واقعا بچه. گفتم آقای خلیلوند اشکالی یoktu. Siz bana bir class verin. Ben lesson class'ı gaşah dolandırırım. Dedi Ayşe mütevezzeh diyorsunuz. Siz imtihandan kamilen redd oldunuz. Yani kolla imtihanı harapladınız. İmtihandan redd oldunuz. Ben de dedim ki Ayşe Xəlilvand ben mütevezzeh oldum. I understood what you said. Yani ben başa düştüm ben. I understood what you said, but you give me a chance. Bir tane bana fırsat ver. یه فرصتی به من بده. Give me a chance. یه فرصتی بده. Give me a chance and I will prove it. من özümü ثابت edemem. dedi yok baba. عصبانی شد. He got angry and he said no. You failed. تو از امتحان جذب مدرس رد شدی. You failed the exam. آقا من اصلا منتظر نموندم بچه. فرداش دوباره رفتم اون آموزشا گفتم بابا من یه کلاس میخوام به من بده، بعد فیدبک بچه‌ها رو ببین. اگه بچه‌ها ناراضی بودن من دیگه تدریس I won't teach. گفتن اوکی. We will give you a second chance. bir ayrı fırsat veriyor ki sen özür dilerim قشنگ. We will give you a second chance. یه فرصت دوباره. We will give you a second chance to prove yourself. حالا کلاس رو دادن بچه به منم 10 ساعت درس خوندم که برم یه کلاس مثلا elementary رو اونجا تدریس بکنم. 6-7 تا بچه بودن. حالا شاید اون بچه‌ها اونجا الان شاید لایو رو میبینن یا نمیبینن. 6-7 تا پسر بودن، خیلی هم پسرای خوب و دوست داشتنی. من وارد کلاس شدم، سرخ شدم. اولین تدریسم در تبریز اتفاق کتاب اینترچنج بود. بعد من شروع کردم به تدریس. I started